خب بعدش چی میشه؟ با یه وکیل حرف زدم. توی جلسه بعدی خانومت باید بیاد دادگاه. میاد اونجا و توی دادگاه حاضر میشه و میگه حقشو میخواد. بعدش دیگه لازم نیست بیاد. خیلی خوبه. خب بگو ببینم، پرونده چقدر قویه؟ 100% قویه، خیالت راحت. وکیلاشون نه مدرک درست حسابی دارن، نه میتونن دلیلی ارائه بدن. آخرین بار وکیل مقابلشو وادار کرد ساکت شه. خوبه. اینم دستمزد وکیل. تمام سعی تو بکن که این پرونده بیش از این کش نیاد. باید هرچه زودتر تموم شه. رفیق تو که خودت خوب میدونی این مدل پرونده ها همینطوری هن. طرفی که ضعیف باشه همیشه همه تلاششو میکنه که پرونده رو کش بده. اما من و وکیلم سعی میکنیم که توی سریع ترین زمان ممکن تمومش کنیم. خوبه. سلام، وقتتون بخیر. علیک سلام. زیبا خانوم وکیل درسته؟ درسته. بفرمایید. ممنونم. حال بیمارتون چطوره؟ خب داره بهتر میشه، اما خیلی شرمنده شما. برای چی شرمنده ای؟ تقصیر تو نبوده که. تقصیر اونم نیست. اون بیگناهه. نمیدونم چرا انقدر عصبانی بود و همشو سر من خالی کرد. خیلی ممنونم. شما مرد بزرگی هستین. نه، اما منم بدشانسم. به هر حال مشکل اون چیه؟ راستش قربان، والدینش ترکش کردن و با شوهرش به مشکل خورده، به خاطر همین نمیخواد اونو ببینه. بعدش هم مرتکب قتل شده. قتل؟ بله قربان، یکی سعی کرده آزارش بده، اونم با هر چی شده بهش حمله کرده و اون مرد رو باهاش کشته. دادگاه بهش حبس ابد داده، به خاطر همین مشکل روانی جدی پیدا کرده، ولی به خاطر دفاع از خودش اون مردو کشته. سعی میکنم عدالت براش اجرا بشه. حداقل شاید بتونیم حکمشو کم کنیم. لطفاً اگه میتونم کمکش کنم بهم بگید. حتما قربان. ببخشید، خانوادتون نیستن؟ نه، همه پدرشون رو ترک کردن. آه، غم انگیزه. جز قصه خوردن چه کاری میشه کرد؟ اما فکر کنم بشه قانعشون کرد. آره، حرف زدم، تهدیدشونم کردم. نمیدونم به کی گوش میدن. یه دخترم دارم که رفته دادگاه. برای گرفتن ارثیه‌اش از من شکایت کرده. اما این حق دخترتونه. آره، حق اونه، نه حق شوهرش. منظورتون چیه؟ میخوام ازم دفاع کنین. راستش دامادم میخواد سهم ارثیه دخترم رو بگیره. من میشناسمش، به خاطر همینم با ازدواجشون مخالف بودم. اما دخترم مجبورم کرد موافقت کنم. اینم شده نتیجهش. دخترم بیگناهه. شوهرش تحریکش کرده تا برای ارثیه شکایت کنه. میدونی که عاشق شده و عقلش هم از دست داده. تازه شوهرش دوباره ازدواج کرده. اما دختر من نمیتونه چیزی رو درک کنه. حالا بهم بگو، از من دفاع میکنی؟ نه قربان، ممکن نیست، چون من علیه زنا وکالت نمی کنم. درسته. پس فقط از حقوق زنان دفاع میکنی. پس نمیتونی ازم دفاع کنی. بفرما. قربان، این برای چیه؟ من که گفتم نمیتونم علیه زنا وکالت کنم. این دستمزد قبول کردن پرونده نیست. این برای انجمنتونه. یه کمک 10 لاک روپیه‌ای. نگهش دار. میتونی اسم انجمنتو روش بنویسی؟ خب خیلی ممنون قربان، واقعا مرد بزرگی هستی.
خب بعد شانسم هستم. اما قربان میشه یه کاری کرد. شوهر منم وکیله. اگه بخواید اون میتونه توی دادگاه ازتون دفاع کنه. خیلی خوبه. شوهرتو بفرست پیشم باشه. بله حتما. زوها عزیزم، حالت بهتر شده؟ تبت پایین اومده؟ بله خیلی بهترم. چی شده؟ پس چرا اینقدر ناراحتی؟ گناه من چیه مادر جون؟ چرا اون نمیاد پیش من؟ همه روز تو اتاقم منتظر میشینم غروب بشه، از شرکت برگرده بیاد پیش من. بعدش تمام شب منتظر میمونم اما اون نمیاد تو اتاقم. مامان گناه من چیه که خانواده منو اینجا شوهر دادن و باید تو این خونه بمونم؟ گناه من اینه که زن دومشم؟ به نظرتون تقصیر منه؟ من تو این خونه تهدید شدم ولی باز هیچ شکایتی نکردم. اونم تقصیر من بود. من مریض بودم و حالم خوب نبود اما اون حتی نیومد حالمو بپرسه. اونم تقصیر منه. اصلا اینجا عزت و احترامی دارم. گریه نکن زوها، گریه نکن، آروم باش. من بهت قول میدم زوها، بهت قول میدم تا وقتی اینجام نمیذارم در حقت ظلم بشه. خیلی خوب، آروم باش. الان برمیگردم. سلام مادر. بفرمایی. مینا، آخه تو چی از جون اون دختر میخوای؟ تو خیلی خوب میدونی که نمیتونی بچه دار بشی. به خاطر همین دوباره برای سلمان زن گرفتیم. چرا اینقدر جلوی سلمانو میگیری که نره پیش زن دومش؟ مادر من اصلا جلوی سلمانو نگرفتم که نره. گوش کن مینا، خودت هم خوب میدونی من خیلی بهت محبت کردم. من همیشه برات دلسوزی کردم. حتی بعد از اون کاری که پدرت باهامون کرد باز اذیتت نکردم. همه چی رو تحمل کردم، فراموش کردم. اما رفتاری که الان داری میکنی و اصلا نمیتونم تحمل کنم. به خدا مادر من کاری نکردم. هیچ وقت جلوی سلمانو نگرفتم که با زنش حرف نزنه. گوش کن، تا وقتی خوب باشی جلوی هر کسی بیاد ازت تعریف میکنم. اما الان زن اول بودن داره مجبورت میکنه کارهای بدی انجام بدی. اینو راحت میشه از حالت چهرت، حالت چشمات و از رفتارت فهمید. شاید بتونی این چیزا رو از سلمان قایم کنی ولی از من نمیتونی قایم کنی. یه چیزو یادت باشه، چه توی خونه چه پیش سلمان، همونطوری که تو حق داری زوها به اندازه تو حق داره. اگر بشنوم سعی کردی به زور حق زوها رو ضایع کنی، حق تو ازت میگیرم و میدم به زوها. اینو یادت باشه. من از اموالم برای پسرای نافرمانم دست نمیکشم آقا. ببینید آقا محمود، اول پیشنهاد من به شما اینه که
این اختلافاتی که بین شما و پسرتون وجود داره رو سریعتر حل و فصلش بکنین. اونا اگه اختلافی دارن میتونن حلش کنن. من خیلی از پسرام متنفرم. اونا مادرشون رو مجبور کردن باهاشون بره تا به خواستشون تن بدم. با هم دست شدن. کسی حاضر نیست شکست رو قبول کنه. میتونم جلوی هر کسی سرخم کنم، اما جلوی پسرام این کارو نمیکنم. بسیار خوب، پس یکم صبر باشین. آزاد جوری میشه که خود شما میخواین. اما چطوری؟ اونا حق قانونی دارن. بله، قانونا میتونین بچه هاتون رو توی دادگاه نافرمان اعلام کنید آقا محمود. بعدش اونا میتونن بگن که این اموال حق بچه هاشون بوده و وقتی بچه ها بالغ شدن اموال فقط میتونه به اسم اونا زده بشه. شما هم قایم اونا میشین. اما باید بگم خدایی نکرده اگه اتفاقی واسه شما بیفته قایم کس دیگه میشه. باشه، همینو انجامش بده. ترتیبشو میدم. دخترم که حقشو میخواد چی ها؟ دختر شما بچه‌ای هم داره؟ نه، و البته نمیتونه بچه دار بشه. شوهرش وقتی که باردار بود از پله ها حالش داد پایین. بچه هم مرد. اون دیگه نمیتونه مادر شه. اما این چطور ممکنه؟ خیلی بهش ظلم کرده و بعدم دوباره ازدواج کرده. بازم دخترتون باهاش زندگی میکنه؟ اون چشم بسته به شوهرش اعتماد داره و نمیخواد ترکش کنه. آقا محمود، من میدونم که شما حتما دخترتون رو خیلی دوست دارین. اما اگه نمیخواین چیزی از سهمان ارثتون بهش بدین لازمه که اونا نافرمان اعلام کنید و عملاً محرومش کنید. خب میتونین بگین که ازدواجش با همسرش برخلاف اجازه شرعی و قانونی خود شما بوده، چون همونطور که من از حرفای شما فهمیدم همسر دخترتون آدم خیلی حریصی هم هست. این درسته. بسیار خوب، پس من ترتیبشو میدم. راستی اون دختر حالش چطوره؟ کاش میشد براش کاری کنم. ببینم اون توی بیمارستانه؟ بله. اما چطور؟ فکر کردم که براش یه کاری انجام بدم. اون روز دلم براش خیلی سوخت. شماره اتاقش چنده؟ اتاق 107. اتاق 107. مینا، میشه توی کارا کمکت کنم؟ خب ولید، برو به پدر و مادر بگو که میخوام براشون چای درست کنم. چی به سلمان گفتی؟ گفتی رو دست بلند کردم؟ میخوای سلمان با من چپ بیفته؟ گوش کن، جوری میکشمت که کسی خبردار نشه. فکر کنم تا الان فهمیده باشی که میتونم این کارو بکنم. مینا، پشت سر من جلوی سلمان حرف نزن. خواهش میکنم، تمام عمرم بهت خدمت میکنم. منو ببخش و شوهرم ازم دور نکن. ببین مینا، بهت التماس میکنم، محض رضای خدا، لطفا شوهرم ازم دور نکن. زها چی کار داری میکنی؟ بلند شو زها. چی شده؟ ها؟ راستش مادر، لازم نیست جلوی کسی سرخم کنی. شنیدی چی گفتم؟ تو هم توی این خونه هم داشتن سلمان به اندازه اون حق داری. اما مادر، خوب گوش کن، باور کن زها، من هر جور شده حق تو بهت میدم. لازم نیست جلوی کسی سرخم کنی. من فقط به شما اعتماد دارم، نه هیچ کس دیگه. الانم برو تو سالن بشین تا من بیام با هم چایی بخوریم. برو. چشم. خواهش میکنم، محض رضای خدا رحم داشته باش. چرا دنبال زندگی اونی؟ حقشو ازش نگیر. اون معصومه،
اگه از ته قلب نفرینت کنه زندگیت نابود میشه. بفرمایین، اینم چای. سلام علیکم. علیکم السلام آقا سلمان، خوش اومدی. چای میخوری؟ بله، چرا که نه. هم خستم هم سرم درد میکنه. حمیده، یه فنجون چایی بیار. تصمیمت چیه؟ درباره چی؟ سلمان، خوب میدونی که این خونه واقعا صدای چند تا بچه رو کم داره. مامان لطفاً خواهشاً اینجوری ازم انتظار نداشته باش. ببینم سلمان، یادت رفته دلیل ما برای ازدواجت با زها چی بوده؟ مادر، من اصلاً الان نمیخوام دربارش حرف بزنم. پدر، تو رو خدا میشه درباره یه موضوع دیگه جز این حرف بزنی؟ تو کاملا کور شدی. مینا نمیذاره که با زها مهربون باشی. مادر، تو خودت هم خوب میدونی که مینا اینجوری نیست. آره، مینا رو خوب میشناسم، اما حیف که دیر شناختمش. باید زودتر میشناختم. اما مادر، من کسی نیستم که زود گول بخورم. سلمان، تو باید حق زها رو بهش بدی. سلمان، همینجوری ساکت نشستی اینجا و هیچی نمیگی؟ تو معلوم هست چت شده؟ هیچی نشده. همه مدارک درستن. به محض برگزاری مناقصه میتونی همه چی رو حاضر کنی. بله قربان، وقتی مناقصه شروع شد درخواست میدم. راستی کسی از این مدیر جدید هیچ شکایتی نداشته؟ قربان، در مورد آقا آفاق صحبت میکنین؟ قربان، خیلی بیشتر از قبل توی شرکت کار میکنن. اصلا انگار نه انگار که خودشون اینجا قبلا سهمی داشتن. هیچ چی مال کسی نیست، همه چی مال منه. اسم منم چودری محمود احمده. کسی نمیتونه چیزی ازم بگیره. قربان، من کلی عرض کردم خدمتتون. باشه، خب به آفاق بگو درخواست و هر چیزی که مربوط به اونه رو کاراشو انجام بده. تو میتونی بری. بله قربان، چشم. بیا داخل. قربان، یه نفر اومده شما رو ببینه. بگو بیاد. سلام قربان. تو کی هستی؟ من صابر علی ام قربان. سردار دارا منو فرستاده اینجا واسه کار فدات شم. خب باید یه کار مخفیانه برام انجام بدی. اگه موقع انجامش گیر بیفتی مسئولیتش با خودته. بله قربان، میدونم. سردار همه رو بهم گفته. اما نباید گیر بیفتی و کارم باید انجام بشه و آخرش هم برمیگردی به روستت. چشم قربان. و دستمزدتو از طریق دارا میگیری. باشه قربان، الان کارو شروع میکنم.
مینا چی شده؟ چرا بیداری؟ سلمان، تو رو خدا نجاتم بده. خواهش میکنم سلمان، نجاتم بده. از چی نجاتت بدم؟ چی میگی؟ یه جوری بگو منم بفهمم. اون میخواد منو بکشه. زها میخواد منو بکشه سلمان. نذار منو بکشه. مینا چی میگی؟ چطوری به این فکر را افتادی آخه؟ تو چرا به همه چی شک داری؟ دارم واقعیت رو میگم. زها امروز به هم گفت که منو میکشه. سلمان لطفا کمکم کن. بلند شو بریم ببینم. نه نباید بری اونجا. گفت اگه دوباره بیام پیش تو شکایتشو بکنم منو میکشه. مینا محض رضای خدا، تو رو خدا زندگی منو جهنم نکن. من که خودم گیر افتادم. من نمیفهمم چه بلایی دارین سر من میارین آخه. اون از مادرم که میگه زها عذاب میکشه و اون ناراحته، اینم از تو که در گوشم هی میگی اون بهت ظلم میکنه و میخواد بکشتت. بکی گوش بدم بکی گوش نکنم. بابا به منم فکر کنین آخه. مینا تو که میدونی من واقعا دوستت دارم، اما اگه هی بخوای منو بخشی از این توطئهات کنی دیگه واقعا نمیتونم کمکت کنم. تو داری بدون فکر کردن حرف میزنی مینا. چرا اینجوری شک داری آخه؟ چطوری آخه یه نفر میتونه به این راحتی یه نفر دیگر رو بکشه؟ سلمان کافیه مینا، تو رو خدا بسته دیگه. لطفاً دیگه به هیچ وجه جلوی من اسم زها رو نیار. اون برای من اهمیتی نداره. ببین مینا گوش کن. اگه بازم بخوای اینجوری اذیتم کنی من اتاقمو جدا میکنم. تو نظرت چیه رفی؟ این کار درسته؟ یعنی هر دو پسر محمود احمد نافرمانن؟ نباید دربارش تحقیق کنی؟ چرا؟ وقتی به حرفاش فکر میکنم میبینم همسرش، 2 پسرش و عروساش، دختر و دامادش همه اشتباه میکنن. اگه محمود احمد آدم بدی باشه چی؟ فکر میکنم باید اول بفهمیم که اختلاف بین اونا چیه. زیبا جان گوش کن. مورد اول اینه که ما وکیل هستیم نه کارآگاه. دوما باید کاری که موکلمون بهمون میگه رو انجام بدیم. درسته؟ اون وقت اگه محمود احمد آدم بدی باشه چی؟ خب سعی کن مثل یه وکیل فکر کنی، نه مثل یه مددکار اجتماعی. تو ازشم تو خودت ازش تعریف کردی و منو بردی پیشش. یادت رفته؟ آره؟ ببینم میشا آماده است؟ بله خانم آمادش کردم. قراره تا کی پیشش بمونه؟ تا وقتی که الناز بهتر بشه. زیبا جان نباید کار اجتماعی تو وارد خانواده بکنه، اینو بدون. بی خیال رفی، تو که میشا رو میبینی. اگه نگران منی من هیچ مشکلی ندارم. ببین اون زن خیلی مظلومیه، میخوام یه کاری براش انجام بدم، اینجوری خودمم خوشحالترم. آره میدونم، اما نمیدونم چرا انقدر واسه میشا دلشوره دارم. واقعا استرس دارم. ببین رفی اینجوری نیست. 2 هفته میبرمش اونجا و شبا هم برش میگردونم خونه. به هم اعتماد کن، اتفاقی نمیفته. باشه قبوله. من دیگه میرم. ساعت 10 جلسه دادگاه پرونده آقا محموده. باید سریع‌تر برسم اونجا. باشه. خداحافظ. موفق باشی. ممنون.
چطور جرأت کردی ادعای ارثیه میکنی؟ هیچی از من به شماها نمیرسه. اینو به مادرت هم بگو. چیه به هم زل زدی؟ چش سفید احمق. گمشو. سلام الناز. حالت چطوره؟ به نظر عصبانی هستی. از اینجا برو بیرون. بگو ببینم، مگه تو خودت بچه نداری؟ دارم، یه دختر دارم. پس برو پیش دختر خودت. چرا همش میای پیش دختر من؟ برو. الناز، من اونو خیلی دوستش دارم، اما باشه دوستش داری، ولی بچه منم مادر خودشو داره. پس از اینجا برو. اینجوری نیست. من همین جوریه. من همه چیو میفهمم. تو نیت بدی برای دخترم داری. میدونم تو شبا دخترمو از پیشم میبری. نمیذارم این اتفاق بیفته. فهمیدی؟ از اینجا برو. الناز آروم باش عزیزم. لطفاً عصبانی نشو، الان میریم. الناز لطفاً گوش کن ببین. کافیه، نمیخوام گوش بدم. گفتم از اینجا برو. زیبا همراه من بیا لطفاً. بلند شو، من برات توضیح میدم. بلند شو. زود باش. الناز خواهش میکنم. بیا بریم، زود باش. برو دیگه. سلام. بذار من بهت کمک کنم. راستی فردا باید بری دادگاه. ازت میپرسن سهم الارث تو از اموال پدرت میخوای یا نه. باید اظهاریه بدی، باشه؟ من چیزی نمیخوام سلمان. چی؟ سلمان، من نمیخوام هیچ ارتباطی با پدرم داشته باشم. اون وقت چرا باید سهم الارث بخوام؟ مینا، تو خودت اینو خیلی خوب میدونی. ما نه علاقه‌ای داریم رابطه داشته باشیم باهاش، نه طمعی برای این داریم که ثروتش رو بالا بکشیم. اما این جنگ من با پدرت، خودت هم خوب میدونی. انقدر میجنگم تا برنده بشم. تو که دوست نداری من جلوی پدرت بازنده بشم مینا. باشه سلمان، من هر کاری ازم بخوای میکنم. تو فقط از دست زوها نجاتم بده. مینا لطفاً موضوع زوها رو فراموش کن. گفتم که مثبت فکر کن. هیچ اتفاقی نمیفته. بهت قول میدم که هیچی نمیشه. سلمان، تو چرا حرفمو باور نمی کنی؟ برات مهم نیست که من همیشه میترسم؟ مینا، من دیگه نمیخوام درباره این موضوع باهات حرف بزنم، چون هیچ فایده ای نداره. میز شام حاضره. بیا بریم شام بخوریم. بیا.
الو؟ برای چی بهم زنگ زدی؟ گفتم این کار رو نکن که. قربونت برم، من فقط زنگ زدم بهتون بگم که کار به همون جوری که خواسته بودین انجام شد. اون دختر کوچولو پیش منه. دستور بدین که باهاش چی کار بکنیم. چه میتونم، خفش کن یا پرتش کن تو زباله ها. دیگه هیچ وقتم به من زنگ نزن، فهمیدی؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.